سلام دوستان، امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. امروز میخوام در مورد تئوری طبقه نرم، یعنی طبقه نرم چیه کلن، توی آیین‌نامه در واقع چه چیزهایی نوشته و نحوه کنترلش توی نرم افزار ایتپس رو با هم دیگه صحبت کنیم. ولی این جلسه رو دوست دارم فقط به تئوری طبقه نرم، یعنی طبقه نرم چیه، اگر توی سازمون طبقه نرم سافت استوری داشتیم چیکار کنیم و چه تمهیداتی لازمه برای جلوگیری از این پدیده. ببینید دوستان، من میام اول با یک عکس شروع کنم براتون. این سازه رو میبینید؟ این سازه تیرها و ستونهاش توی طبقات فوقانی سالم موندن، ولی توی طبقات همکف تمام تیر و ستونها دچار کلپس شدن، خراب شدن. این به این دلیل بوده که ارتفاع طبقه همکف بیشتر از طبقات فوقانی خودش بوده و این باعث ایجاد سافت استوری یا طبقه نرم شده و طبقات فوقانی آوار شدن روی طبقه همکف. توی استاندارد 2800 صفحه 10 به ما میگه که اگر ارتفاع ما بیشتر از ارتفاع طبقه همکف یا یک طبقه بیشتر از سایر طبقات بود، سختی اون طبقه میاد پایین تر و اگر این سختی کمتر از 70% طبقه فوقانی خودش باشه بهش میگیم سافت استوری، طبقه نرم، و اگر این مقدار کمتر از 60% طبقه فوقانی خودش باشه بهش میگیم طبقه خیلی نرم. چه چیزهایی باعث طبقه نرم میشن؟ یکی همین نامنظمی توی ارتفاع، یعنی ارتفاع یک طبقه نسبت به طبقات بیشتر بالاتر باشه. دومش ببینید ایجاد بازشو توی دیوار برشی. اگر در ساز دیوار برشی شیر وال داشتیم به هیچ وجه بازشو اونجا اجرا نکنید، چون که اجرای بازشو توی دیوار برشی در واقع لزوم این رو داره که شما اجرای خیلی قوی تری داشته باشید، خیلی قوی و خیلی دقیق، و توی کشور ما متاسفانه ما هیچ اجرای دقیقی نداریم. اینو یعنی خیالتون رو خیلی رک و پوسکنده راحت کنم. و مورد بعدی اینه که در واقع به دلیل محدودیت‌های معماری ما بیاییم دیوار برشیمون رو توی یکی از طبقات حذف بکنیم. این هم گاهم باعث ایجاد طبقه نرم میشن. پس عکسش هم دیدیم، طبقات فوقانی سالم میمونه، فقط طبقات همکفه که اینجا طبقهش در واقع ارتفاعش بیشتر بوده و این پدیده رو برای ما به وجود آورده. بیام در مورد تئوریش صحبت کنیم. حالا تئوریش اینه که توی فیزیک ما یه دونه فنر داشتیم، درسته؟ این فنر یک نیروی به نام F بهش وارد می کردیم. سختی فنر هم که مربوط به جنسش می شد و وقتی که این فنر رو می کشیدیم فنر ما دچار یک جابجایی می شد، جابجایی به اندازه دلتا می شد. از اینجا ما یک رابطه‌ای داشتیم، رابطه سختی فنر F مساوی K دلتا، درسته؟ از اینجا میتونستیم ما کا رو به دست بیاریم. پس کا میشد مقدار نیرویی که بهش وارد کردیم به جابجایی. از اینجا ما اومدیم به یک در واقع نتیجه خیلی مهم میرسیدیم که اینکه هر چقدر سختی فنر بیشتر بود جابجایی فنر هم کمتر میشد دیگه، رابطه عکس دارن. و هر چقدر سختی فنر کمتر بود جابجایی بیشتر، آره دیگه، سختی فنر بیشتر بود مقدار جابجایی کمتر میشد و هر چقدر سختی فنر کمتر بود جابجایی میرفت بالا. حالا اینو توی تحلیل سازه Structure Analysis میتونستیم با یک ستون قاب خمشی این رو در واقع مدل سازی بکنیم به طول L و سختی K، درسته؟ توی تحلیل سازه به این چی میگفتیم؟ توی تحلیل سازه وقتی که میگفتیم سختی این فنر چقدره میگفتیم که K برابر میشد با، اگه یادتون باشه، 12 EI بر L3، درسته؟ L3 I مومان اینرسی بود، E مدول الاستیسیته بود، L هم طول ستون بود و هر چقدر طول ستون ما بیشتر میشد مقدار سختی کمتر میشد. حالا اینو میتونیم
یک مدل سازی کنیم با ایجاد نامنظمی در ارتفاع. مگه نگفتیم که هر چقدر طول ما بیشتر شد سختی ما میاد پایین تر. طول این طبقه مثلا به این صورت H1، طول طبقات دیگه کمتره. طول این طبقه بیشتره یعنی طول ستونش بیشتره دیگه. طول ستونش بیشتره یعنی ارتفاع ستون بیشتره، یعنی L ستون بیشتر، طول ستون بیشتره، پس مقدار سختی میاد پایین تر. مقدار سختی که اومد پایین تر، مقدار جابجایی میره بالاتر. این تئوری در واقع سختی بود توی طبقات ما که مدل سازی کردیم با در واقع یک ستون قاب خمشی و یک فریم خود قاب. حالا توی نرم افزار ایتپس من اینو میتونم چطوری کنترل کنم؟ ببینید اصول کنترل توی نرم افزار ایتپس رو من اینجا براتون بگم. شما همین قاب رو در نظر بگیرید، این فریم رو در نظر بگیرید به این صورت. توی نرم افزار من میام یک نیروی زلزله خودم تعریف میکنم از نوع سیزمیک. خب سیزمیک مقدار این نیرو رو مثلا میدم 100 تن. مقدار این نیرو رو دادم 100 تن، میام اون طبقه‌ای که میخوام بررسی کنم مثلا طبقه 1، میام در واقع مفصل های طبقه 1 رو، رزیستنس رو توی جهت X گیردار میکنم. توی جهت X وقتی که گیردار میکنم و این مقدار 100 تن رو به این طبقه وارد میکنم، اگه بیام توی قسمت دیفورم شیپ، این در واقع تغییر مکان رو من میبینم. میام این تغییر مکان رو محاسبه میکنم اینجا، دلتا رو. مقدار F که معلومه 100 تن خودم دادم. مقدار دلتا جابجایی هم که توی نرم افزار میخونم، پس مقدار کای من به دست میاد، کای یک من. حالا دوباره میام برای طبقه دوم این کار رو انجام میدم. توی جهت X گیردارش میکنم، دوباره این 100 تن رو به طبقه 2 وارد میکنم. وقتی که وارد کردم به اینجا هم یک تغییر مکانی ایجاد میشه تحت عنوان دلتا 2. دوباره F1 من که معلومه 100 تنه، دلتا 2 رو توی نرم افزار میخونم و مقدار K2 به دست میاد. این مقدار K1 و K2 رو میام توی استاندارد 2800 بررسی میکنم. پس این شد تئوری طبقه نرم و اصول کنترلمون. پس این شد. انشالله توی جلسه بعدی با نرم افزار ایتپس میام اینا رو با هم دیگه کنترل میکنیم. سلامت و زنده باشید انشالله.